به نام خدای همیشه مهربون که همه بچه ها رو خیلی دوست داره. سلام کوچولوهای خوب، اینجا شادودکه، ستاره آسمون قصه ها. بچه های خوبم، همه شما توی آسمون خونتون یه تک ستاره شادودک دارید. هر شب وقتی هوا تاریک شد من توی آسمون منتظرتونم تا شما رو ببینم، بهتون لبخند میزنم، چشمک میزنم و خیلی خوشحالم که هر شب میتونم شماها رو ببینم. پس منتظرم نذارید، هر شب به آسمون نگاه کنید تا با هم بخندیم. آره بخندیم، شاد باشیم، دست بزنید، بالا و پایین ببرید تا همیشه خوشحال باشیم. به هم سلام کنیم. شادودک آسمونتون خیلی دوستتون داره. ما دوستای خیلی خوبی برای هم هستیم. درسته؟ حتما برام بنویسید. شب وقتی به رخت خواب رفتید و خوابیدید، منم بعد از شما به خواب ناز میرم. آره، من خوب شما رو میبینم، بهتون کمک میکنم تا خواب راحت و آرومی داشته باشید. آره عزیزای دوست داشتنی من، اگر تا حالا موفق نشدید اسمتون رو برام بفرستید، لطفاً همین الان بنویسید برام. من اسمتون رو میخونم. خوشحال میشم از آشنایی با شما بچه های خوب و عزیز. من ستاره شادودک نورم رو برای شما میفرستم. دست و صورتتون رو لمس میکنم تا همیشه خوب و سلامت و سرحال و شاد باشید. آره، حتما نور ستاره شادودک رو روی پوستتون حس میکنید. اونو نمیبینید اما حس میکنید. بهتون آرامش میده. مراقب شماست تا راحت و آروم بخوابید. فقط یادتون باشه که شب زود بخوابید تا صبح زودتر بیدار بشید. آره عزیزای دلم، خیلی دوستتون دارم. شب خیلی آرومی هم براتون آرزو میکنم. اگر هر وقت سوالی داشتید حتما میتونید از بزرگترای مهربون خواهش کنید که سوالاتتون رو از من بپرسن، برام کامنت بذارن تا بتونم بهتون کمک کنم. خدا نگهدارتون.